مهربان آفریدگارم، به نام و به یاد تو، به نام تو که نامت آرامش بخش دل هاست. درود بر تو که بهترینی و لایق عالی ترین و زیباترین زندگی. رویا تاروخ هستم و به یوتیوب چنل من خوش اومدید. قسمت 5 از فصل 13 کتاب ماورای طبیعی شدن رو با شما شروع میکنم. ایجاد میدان منسجم جمعی. از اوایل سال 2013 همکاری خود را با دوستان خود در مؤسسه هارتمس شروع کردیم تا تحقیقات را گسترده کنیم. از زمانی که سنجش حالتهای فیزیولوژیکی شاگردان خود را آغاز کردیم تا کنون بیش از هزاران اسکن قلب و مغز تهیه کرده ایم و در نتیجه حجم قابل توجهی از اطلاعات را به دست آورده ایم. بعضی از داده‌هایی که از افراد در حین انجام امور غیرعادی به دست آورده ایم سبب حیرت ما شده است. در طول این مسیر با همکاری هارتمس اندازه‌گیری‌های فوق‌العاده‌ای بر روی شاگردان انجام داده ایم. اندازه‌گیری انرژی جمعی یعنی اندازه‌گیری که افزایش پیوسته و روزانه انرژی را نشان می‌دهند، در اتاق‌های محل اجتماع شاگردان نیز به همان اندازه جالب بودند و با استفاده از یک حسگر روسی پیچیده به نام اسپوتنیک به دست آمده‌اند. در فصل 2 اشاره مختصری به این مسئله کردم. از آنجا که احساسات متعالی با تأثیر بر فعالیت سیستم عصبی خودمختار میدانهای الکترومغناطیسی تولید می کنند، افزایش این احساسات منجر به بروز تغییراتی در ریز جریان خون، تنفس و سایر عملکردهای بدن می شود. چون اسپوتنیک خیلی حساس است، می تواند نوسانات محیط را با اندازه‌گیری تغییرات، فشار، رطوبت نسبی، دمای هوا، میدانهای الکترومغناطیسی و غیره مشخص کند. به شکل 15A و 15B در بخش رنگی کتاب نگاه کنید. در این اندازه‌گیری ها که در کارگاه های خودمان انجام شده است، روندی را مشاهده می کنید که حاکی از افزایش انرژی جمعی اتاق است. خط قرمز اول اندازه‌گیری پایه است و انرژی اتاق را قبل از شروع رویداد نشان می دهد. اگر به خطوط قرمز، آبی، سبز و قهوه‌ای نگاه کنید، هر خط یک روز متفاوت را نشان می دهد. مشاهده می کنید که انرژی هر روز به صورت پیوسته افزایش می یابد. در شکل‌های 15C و 15D نیز همین رنگ‌ها به کار رفته اند. اما این بار اندازه‌گیری‌ها دوره‌های زمانی مشخصی را در طول مراقبه‌های صبحگاهی هر روز نشان می‌دهند. پس توانایی شرکت کنندگان در افزایش انرژی اتاق و ایجاد انسجام یکپارچه بهبود پیدا کرده است. بررسی نتایج اسپوتنیک نشان می‌دهد که انرژی جمعی ایجاد شده توسط شاگردان ما از روز اول کارگاه تا روز آخر پیوسته افزایش می‌یابد. در این روند متوجه شدیم که بیشتر گروه‌ها بسیار متمرکزند و انرژی هر روز افزایش پیدا می‌کند. حدود 1/4 زمانها انرژی در 1-2 روز اول به نتایج ثابت می‌ماند، اما در روزهای بعد افزایش چشمگیری پیدا می‌کرد. به باور ما دلیل این است که طی 1-2 روز اول افراد حاضر تلاش می‌کنند با شکستن پیوندهای احساسی انرژیایی خود با واقعیت گذشته حالشان بر خود غلبه کنند. بنابراین طی این مدت در حال برداشت از میدان یکپارچه هستند تا بتوانند میدانهای الکترومغناطیسی شخصی خود را ایجاد کنند. این برداشت انرژی از میدان باعث می شود انرژی جمعی اتاق کاهش یابد. اما وقتی میدانهای افراد بزرگتر، بهتر و منسجمتر شود، انرژی ها با هم جمع می شود و افزایش چشمگیری در اتاق حاصل می شد. شکل 2-13 نشان می دهد که وقتی 2 موج منسجم به هم می رسند، موج بزرگتری ایجاد می کنند. این امر تداخل سازنده نام دارد.
هرچه موج بزرگتر باشد شدت انرژی بالاتر خواهد بود. در نتیجه به هم رسیدن امواج منسجمتر شاگردان در کارگاه‌ها انرژی میدان گروهی افزایش می‌یابد و سپس انرژی بیشتری برای بهبود یافتن و ایجاد سطوح ذهنی بالاتر که گاهی منجر به تجربیات عرفانی می‌شود در اختیار افراد قرار می‌گیرد. شکل 2-13 تداخل سازنده زمانی است که دو موج منسجم به هم میرسند و موج بزرگتری ایجاد کنند. دامنه همان ارتفاع موج است. هرچه دامنه بزرگتر باشد انرژی بیشتر است. اگر جمعی از افراد گرد هم آیند و میدانهای الکترومغناطیسی منسجم ایجاد کنند میتوان گفت انرژی اتاق افزایش می‌یابد. من و تیمم همواره به بهبود یافتن شاگردان، توانایی آنها در تنظیم احساسات متعالی، تجربه‌های عرفانی و بینش‌های عمیقی که در نتیجه تنظیم امواج مغزی، گشودن قلب و رسیدن به انسجام نسبت به زندگی خود کسب کرده اند، افتخار کرده ایم. برخی از این رویدادها را میتوان معجزه نامید، اما به نظر ما تنها بخشی از فرایند ماورای طبیعی شدن هستند. این مسئله سبب شد این پرسش در ذهن ما ایجاد شود که آیا شاگردان میتوانند بر سیستم عصبی دیگران نیز اثر بگذارند؟ و اگر پاسخ مثبت باشد، این مسئله چه پیامدهایی دارد؟ همین پرسش بود که جرقه‌های شروع پروژه انسجام را زد. و این هم از پایان قسمت 5. عزیزای دلم، آرزو میکنم که هر روز یک قدم بیشتر سمت آگاهی برداریم. آرزو میکنم که هر روز بیشتر از قبل رشد کنیم و در این مسیر به دیگران هم کمک کنیم و نوری باشیم در زندگی دیگران. با عشق بهتون میگم که خیلی خیلی دوستتون دارم. یا حق، خدا نگهدار.